هنوز نمیدونی قرار بوده که رضا پهلوی که مادرش مسلمون نیست چرا هی زرت و زرت در امام رضا عکس داره؟ دینش چیه؟ بدونی میکشیش. میدونستی؟ چرا جونسایی نمیگه؟ دین فرح چیه؟ بدونی میکشیش. پس فرح دیبا چرا میخواست ملکشه؟ دنبال قدرت بود؟ نه، با کشتن شاه یک زن ملکه میشد. پس هر کشوری که زن به قدرت برسه یعنی بهایی ازلی و بهایی. اگه اینجوری باشه دیگه پس فرح اگه بهایی بابی باشه دیگه به هاشمی درسته. پس هاشمی برای همین میخواست کودتا کنه خامنه‌ای رو برای رضا پهلوی بذاره. به راستی دین ملکی انگلیس چیه مایفره؟ کمکان حسینی هم قدرت، باهوش و یه تیم بسیار باهوش به نام ریاست‌جمهوری داره.